أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم اللهم صل على اللہ محمد وعلى محمد محمد وعلى محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ بله ما خوب الحمدللہ ما خوبیم، شما خوبی آقا؟ منم خوب هستم، ممنون. شب همه شما دوستان بخیر. شب شب شما هم بخیر آقا. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما شما هم خوب آقا. سلامت باشید. زنده زنده باشید. زنده باشید. خیلی خوب. دوستان ما امشب چه میخوانیم؟ ما امشب ما کتاب کار کتاب. شما اینطوری هم میتوانید بگید. مثلا من میگویم دوستان میدانید ما امشب چه میخوانیم؟ آقا از بچه ها معلومه چه میخوانیم. بچه ها نیومدن یعنی کتاب کار میخوانیم. بله روزی که کتاب کار میخوانیم اون روزا بله خیلی ها غیر میشوند. بله فقط کتاب کار اینطوریه. خب خدا خیرش بده انشاءالله. خب دوستان ما امشب کتاب کار درس هفتم میخوانیم. نه رئیس سلام شما خوب هستی؟ ما امشب کتاب کار درس چندم میخوانیم؟ درس هفتم. درس هفتم آقا. بله شما بفرمایید. کردار فاطمه سلام شما خوب هستی؟ کردار فاطمه السلام و رحمت الله خوب هستی شما؟ بله آقا ما خوبیم. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوبم. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستن. شما دارید چه کار میکنید؟ آقا من دارم استراحت میکنم. حالتون خوبه؟ بله آقا خوبم. باشید. عذرا خاتون سلام شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوبم. شام خوردی؟ بله من شام خوردم. شما شام خوردی؟ بله من شام خوردم. شما امشب شام چه خوردید؟ این شب من شام سبزی و نان خوردم. سبزی و نان خوردی؟ شما خودتان شام درست کردی؟ بله. بله من خودم شام درست کردم. خدا خیرتون بده انشاءالله. دوستان نگاه کنید. سحر اینجا نگاه میکنید. سحر صدای من میرسه؟ بله آقا صدای شما میرسه. نگاه میکنید اینجا تابلو؟ بله مشکل اینترنتی داری؟ نه پس مشکل اینترنتی داری. بله معلومه. خدا انشاءالله خیرتون بده. خب عایشه نگاه کنید. کنجکاو یعنی انکریجیٹو پشن بله پوشنے والا ہاں جس کا ذہن چلتا رہتا ہے. یہ جمله به سادی بچه ها نگاه کنید در هنگام کودکی خیلی کنجکاو هستند. کودکی بله بچه ها در دوران کودکی بله انسان ها در دوران کودکی کنجکاو هستند. تو انسان بچپن کے زمانے میں جب بچے ہوتے ہیں تو کنجکاو ہوتے ہیں. کبھی یہ توڑا یہ جوڑا کبھی یہ جوڑ دیا وہ جوڑ دیا. میں نے متوجہ ہستی؟ بله آقا. بله آقا. بله کنجکاو هستند بچه ها یا بگید انسان ها هنگامی که یا در زمان کودکی در دوران کودکی کنجکاو هستند. معمولا کنجکاو هستند. بله خوب آقای کلدیپ سنگھ شوق. جمله به سادی شوق. بله آقا من به خواندن کتاب های قدیمی خیلی شوق دارم. ها من به خواندن کتاب های قدیمی خیلی شوق دارم. بله خیلی شوق دارم. رئیس متوجه هستی؟ سحر عالیه آقای محمد علی حسین خان سلام شما خوب هستی؟ اینجا نگاه کنید. وعلیکم السلام من خوب. سلامت باشید. من به خواندن کتاب های قدیمی خیلی شوق دارم. بله فرا گرفتن عالیه سلام شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. بله من خوبم، شما خوبی؟ خوبم ممنون. فرا گرفتن یعنی یاد گرفتن.
یعنی تحصیل کردن یعنی آموختن فراغی رفتن یعنی آموختن سیکھنا یاد کرنا یک جمله بسازید فراغی بله. رفتن من از خطاطی خیلی علاقه دارم و از یوتیوب خطاطی رو با فرا میگیرم. خطاطی از خطاطی نه به خطاطی من به خیلی علاقه خطاطی به دارم. خوشخطی خیلی علاقه‌مند هستم و برای فراغی رفتن آن از یوتیوب از استفاده یوتیوب میکنم استفاده من میکنم. برای بله آقا. فراغی رفتن خطاطی از یوتیوب استفاده میکنم متوجه هستید دوستان بله. و ما یک جمله ما برای فراغی رفتن زبان فارسی به این حوزه آمده ایم ما برای فراغی رفتن زبان فارسی به این حوزه به این دانشگاه آمده ایم سحر شما چه میفرمایید سحر فرا گرفتن زبان فارسی خیلی جانب هستن. بله فراغی رفتن زبان فارسی برای ما خیلی جالبه جالب بله است، جالب، فراغی خیلی رفتن زبان فارسی برای ما خیلی جالب بود بله یا بگید فراغی رفتن زبان فارسی خیلی جالب است. وقتی مثلا وقتی تمام میکنی اون وقت میگید ولی فراغی رفتن زبان فارسی با آقای حسین حیدر خیلی جالب بود ولی بود بله. اینطوری بگید جالب است. بله وقتی به شما وقتی تمام شد بله خیلی جالب وقتی است. تمام میشه اون وقت به بچه هایتون میگید به بچه هایتون بله حادثه های زندگی را بازگو میکنید بازگو کردن دوباره یعنی بیان کرنا بازگو کردن بیان خوب کردن. وقتی شما کتاب برای فارسی تمام استاد میکنید حسین برای حیدر. بچه هایتان برای بچه هایتون بله بگید مثلا چه بگید مثلا حادثه های زندگی گذشته را برای بچه ها بازگو میکنید و میگویید اینطوری میگید چه میگید به بچه هایتون چه میگید فراغی رفتن من زبان فارسی به زبان فارسی خیلی علاقه داشتم و برای فراغی رفتن زبان فارسی با آقای حسین حیدر خیلی جالب بود بله بله ان سے پڑھنا بہت انٹرسٹنگ تھا بھلے خوب تاسیس یک جمله بسازید دوست ایران کیانی سلام شما خوب هستی سلام و علیکم بله السلام خوب شما خوبی منم خوب هستم شب شما بخیر شب شما هم بخیر انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید خب شما هم تاسیس یعنی بنا کردن تاسیس کرنا یعنی بنانا بلڈنگ بنانا اسٹیبلش اسکول کرنا. بنانا کالج بنانا خوب متوجه هستی شازیه سلام شما خوب هستی سلام آقا. بله من خوبم. شما خوبی آقا؟ تاسیس من خوبم یه تاسیس بگید شما بگید یک جمله بسازید بله. بله مثلا پدر بزرگم 10 سال پیش یک مسجد تاسیس کرد پدر بزرگم در 10 سال شهر ما یک مسجد تاسیس کرد بله میرے دادا نے شہر میں ایک مسجد تاسیس کی بله یا بگید پدر بزرگم در دهلی یک دانشگاه بزرگی تاسیس کرد شما چه میفرمایید آقای کلدیپ سنگھ آقای محمد حسین یک مدرسه برای نابینایان تاسیس کرد. برای نابینا نابینا یا بگید مثلا بله انسان های نابینا برای انسان های نابینا یک مدرسه تاسیس کرد متوجه هستید میزیست یعنی جیتا تھا زیستن یعنی جینا مصدر کیا ہے زیستن یعنی بله آقا زیستن یعنی جینا جینا. زیستن کے معنی ویسے کیا ہے جینا زندگی گزارنا زیست آپ نے اردو میں بھی استعمال ہوتے ہوئے دیکھا ہوگا زیست بھلے میزیست یعنی جیتا تھا یا زندگی گزارتا تھا می جیستا گا بھلے عمر خیام در شهر نیشاپور می جیست. شما میدانید عمر خیام بله عمر خیام در شهر نیشاپور ایران در کشور ایران در زمانهای قدیم میزیست در زمان قدیم در نیشاپور شاعر بزرگ به نام عمر خیام میزیست بله بله. خیلی خوب
یا بگید در شهر شیراز یک شاعر بزرگ به نام حافظ شیرازی میزیست. کاربرد عائشہ یعنی استعمال، کاربرد یعنی کردار فاطمہ استعمال. جیسے کہتے ہیں نا، مثلا ہم کہتے ہیں کہ فلاں چیز اس کا یوز اس میں زیادہ ہے، فلاں چیز کا یوز کاربرد اس میں ہے. مثلا الکل در کجا کاربرد داره؟ در پزشکی، در پزشکی و صنعت کاربرد سیاسی داره. کاربرد مائک، آپ کے مائک سے سحر آواز ٹکرا رہی ہے، دوبارہ یا تو جوائن کر لیجیے، نیٹ ورک پرابلم شما مشکل انٹرنیٹ داری دو صدا میرسه دوتا صدا میرسه. بله کاربرد بگید الکل در صنعت و در پزشکی کاربرد فراوانی دارد. کاربرد فراوانی دارد دوستان یعنی کاربرد فراوانی بہت یوز رکھتا ہے. بله این شد جمله ها. آقای امان خان دین اومدی، سلام شما خوب هستی؟ بله آقا ببخشید آقا، سلام آقا. من وعلیکم السلام. شما چه کار میکردی؟ آقا من دارم چه کار میکردی؟ من داشتم یک جلسه بودم، داشتم در یک جلسه شرکت میکردم. نداره سهر. بله من داشتم. سهر خیریت سے ہیں آقا؟ بله سهر خوب هستند. بله سهر مشکل اینترنتی داره چون در ایران واتساپ بستے اند یعنی واٹس اپ بند ہے، VPN سے چلانا پڑتا ہے. ابھی کیا ہے 2-3 سال پہلے ہی. خیال رکھیں سہر اپنا. بله دیگه خیلی خوب. نگاه کنید دوستان، امام علی علیہ السلام چه فرمودن؟ مال اندوختن یعنی جمع کرنا، مال اندوزان مال جمع کرنے والے، باان کے زندے ان، اس کے باوجود کہ وہ زندہ ہیں مردے ان، اس کے باوجود کہ وہ زندہ ہیں پھر بھی مردہ ہیں. مال والے لوگ، مال جمع کرنے والے لوگ جو مال جمع کرتے رہتے ہیں، زندہ ہونے کے باوجود مردہ ہیں. اور اہل علم تا دنیا ہے زندیان، اور اہل علم جب تک دنیا ہے زندہ ہیں. پیکر ہائشان از میان میرواد، ان کے پیکر، ان کے جسم، ان کے بدن از میان میرواد درمیان سے چلے جاتے ہیں، یعنی اٹھ جاتے ہیں دنیا سے، ختم ہو جاتے ہیں. اما یاد شان در دل ہاست، لیکن ان کی یاد دلوں میں رہتی ہے. محمد بن زکریا رازی لطفاً دوستان پاسخ دهید. محمد بن زکریا رازی کی بود؟ محمد بن زکریا رازی بله بفرمایید. آقا بسیار کنجکار و دقیق بود. کی بود؟ کون تھا محمد بن زکریا رازی؟ یک دانشمند و کاشف الکل بود. کاشف الکل بود. دانشمند بزرگی، بله دانشمند و پزشک بزرگ کی بود و کاشف الکل. بله خب نگاه کنید، در گذشته به چه کسی کیمیاگر گفته میشد؟ پرانے زبان میں کس کو کیمیاگر کہا جاتا تھا؟ لیکن در زمان قدیم بفرمائیں. بله فلزات دیگر. نگاه کنید در عام زمان دانشمندان بھی کیمیاگری می پرداختن، یعنی فلزات دیگر را به طلا تبدیل کردن. کسی کے فلزات دیگر را به طلا تبدیل کنن. بله فلزات دیگر را به طلا تبدیل کنن. کسانی کے بله کسی کے فلزات دیگر را به طلا تبدیل میکرد کیمیاگر گفته میشد. پزشک به رازی چه گفت؟ پزشک این چنین گفت: کیمیای واقعی این است نه آنچه تو در جستجوی آن هستی. و منظورش چه بود؟ اس کا مقصد کیا تھا یہ کہنے سے؟ یعنی منظورش این بود یہ ایک فن یاد بگیرید، یک علم یاد بگیرید که بله تا اون پول دب دست بیاورد. بله زکریا رازی پس از بازگشت از بغداد، زکریا رازی نے پس از بازگشت از بغداد سے پلٹنے کے بعد چه کارهایی انجام داد؟ بله پس از زکریا رازی بگید دوستان، پس از بازگشت در شهر ره بیمارستانی تاسیس کرد و در آنجا به درمان بیماران و تدریس دانش پزشکی می پرداخت.
بلے متوجہ هستید یا نگاه کنید دوستان؟ بله آقا. پس از بازگشت به وطن خود راضی در شهر ره بیمارستانی تاسیس کرد و در آنجا به دربان بیماران و تدریس دانش پزشکی کرد. بله خوب، بله سلام پاکیزه، خوب هستی شما؟ حالتون خوبه؟ سلامت باشید. خانواده شما چه خبر؟ خیلی خوب. معروف ترین کتاب و مهم ترین کشف رازی چی بود؟ معروف ترین کتاب الحاوی. بله معروف ترین کتاب الحاوی و مهم ترین کشف رازی الفول بود. الفول. لطفاً جمله بسازید. ما جمله ساختیم: کنجکاو، شوق، فرا گرفتن، تاسیس، میزیست، عایشه، آقای امان خان، ارم کیانی، کردار آقای کلدیپ سنگھ، محمد علی حسین خان، عالیه، رئیس، پاکیزه، شباعت زینب. سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم سلام آقا. بله خوبم، شما خوبی؟ خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ خوب هستن. شما داری چه کار میکنی؟ من دارم درس می نویسم. میخوانم، درس می نویسم. احسن. خب شاهین فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ شاهین فاطمه سلام، خوب هستی شما؟ بله آقا. خوبم ممنون. حالتون چطوره؟ شما داری چه کار میکنی؟ من دارم نماز الله. داری نماز میخوانی؟ داشتم نماز میخواندم. داشتم نماز میخواندم. نگاه کنید دوستان، هم معنای واژه های مشخص شده را بنویسید. هم معنای واژه های مشخص شده جو ورڈز مشخص ہوئے ہوئے ہیں، معین ہوئے ہوئے ہیں، دیکھیں لائن پیچھے ان کے ہم معنی لکھنے ہیں. گزشتے از مداوای بیماران یعنی غیر از معالجه بیماران، غیر از معالجه بیماران علاوہ بر معالجے بھی ہو سکتا ہے. غیر معالجے علاوہ بر معالجے. غیر از معالجے کس کے مائک سے آواز ٹکرا رہی ہے؟ غیر از معالجے بیماران یا علاوہ بر معالجے بیماران در حدود یعنی تقریباً 250 کتاب. نیز یعنی ہم نوشتے اردو میں نہیں، ہم مانا فارسی میں لکھنے. ان پزشک دانشمندوں کاشف یعنی دوستان ایجاد کنندے. کاشف یعنی بھلے کاشف یعنی ایجاد کنندے. کاشف بھلے کاشف یعنی کشف کنندے. کشف کنندے. مخترع بھلے کشف کنندے. کشف کنندے. ایجاد کنندے. بلند مرتبے یعنی عالی مقام. ان پزشک دانشمند کشف کنندے عالی مقام از افتخارات مسلمانوں نے ایرانت مدت ہا عمر خدرہ. مدت ہا یعنی سال ہا. عمر خدرہ سال ایسی زمانے قدیم نہ مدت ہا زمانے طولانی زمانے طولانی. خرج یادگیری. خرج یادگیری تحصیل یعنی یادگیری. فرا گرفتن. خرج یادگیری پزشکی کارد و شہرت فراوانی یافت یعنی شہرت زیادی پیدا کرد. مشہور شد. خیلی مشہور شد. خیلی مشہور شد. بله بسیار مشہور شد. خیلی مشہور شد یعنی شہرت فراوانی پیدا کرد. شہرت فراوانی پیدا کرد. بھلے شہرت فراوانی پیدا کرد یا شہرت بسیاری پیدا. شہرت بسیار شہرت پیدا کرد. بھلے انطوری خوب ہے. بسیار شہرت پیدا کرد. بسیار شہرت پیدا کرد. بسیار رئیس متوجہ ہستی یا نا شاہین فاطمہ. بسیار شہرت پیدا کرد. مائک سے کس کی آواز ٹکرا رہی ہے یہ؟ شاہین فاطمہ یا آغای کلدیپ سنگھ؟ کسی کے مائک سے آواز ٹکرا رہی ہے کس کے؟ رئیسہ. بھلے رئیس
شما متوجہ تھی؟ ہاں مشکل انٹرنیٹ کی داری دوبارہ وصل کنید. اواخر عمر یعنی آخر، اواخر یعنی آخر عمر کے چشم درد. سختی یا سختی یعنی شدید، بشدت. شدید بھلے، سختی یعنی شدید بھلے. چشم درد سختی مبتلا گشت یعنی گرفتار شد. گرفتار شد. بھلے عالیہ گرفتار شد. شباہت زینب. رئیس متوجہ هستید؟ در اواخر عمر یعنی در آخر عمر به چشم درد شدید گرفتار شد و عاقبت کور شد. کور شد، نابینا. بنویسید دوستان. عائشہ عکس بگیرید. بله آقا. بگیرم آقا. بله به کسانی که نیومدن، کسانی که در کلاس نیومدن برایشون هم بفرستید. بله آقا. آج بھی لوگ آئے ہوئے ہیں. بله کتابیں کار والے دن لوگ غائب ہو جاتے ہیں. بله لیٹ آئے ہیں بہت سے. کامل کنید دوستان. کاشف کسی کے برائے نخستین بار، وہ کہ جو پہلی بار، نخستین یعنی پہلی بار میں چیزیں ناشناخته، ایک ناشناختہ چیز کو پہلی بار تلاش ایجاد کرتا ہے. مثلا ہم خانواد کاشف، فلز، ہم خانواد فلز، فلزات، ہم خانواد فلز، فلزات. فلز یعنی دوستان، فلز یعنی میٹل. میٹل نا، ترجمہ اس میں سمجھانا ہے نا. فلز یعنی مادی معدنیات، مادی کتاب کے اندر دیگر کنی دوستان، مادی معدنیات. مادی معدنیات ایک معدن یعنی کان سے نکلنے والا ایک میٹل ہے کہ انواع مختلف دارات، اس کے مختلف قسمیں ہوتی ہیں، جیسے طلا، سونا، نقرے چاندی، مس، ایلومینیم، آہن، مس وغیرہ، پارا، یہ سب کان میں سے جو نکلتے ہیں نا. بھلے کھدان جسے ہم کہتے ہیں دھات. بھلے اپنی دوستان فلز. ترجمے بھلے از یک زبان برگرداندانے، یہ از یک زبان به زبان دیگر، ایک زبان سے دوسری زبان میں پلٹانا. برگرداندن، برگرداندن بھلے برگرداندن از یک زبان به زبان دیگر. بھلے ہم معنی یہ ہم خانواد میشه ترجمه، ترجمانی، ترجمانی. بیمارستان جایی که بیمارها را برای معالجه میبرند. بله هم خانواده میشه بیماری. وطن جایی که انسان برای زندگی گزراندن انتخاب میکنند، وہ جگہ جسے انسان زندگی گزارنے کے لیے چوز کرتا ہے. ہم خانواده، ہم وطن. بله کامل کنید. اهل ایران، ایرانی. قمی، اهل قوم. من بله دیگه اهل قوم. اهل تهران، شاہین فاطمه چی میگی؟ آقا اہل آذربائیجان. بله کیا کہہ رہی ہیں؟ اس کے نیچے کی کی تو ہے. لکھو اہل آذربائیجان، اہل آذربائیجان، اہل آذربائیجان. اہل تاجکستان، تاجکستانی. بھلے تاجکستانی. آلمانی، اہل آلمان. آلمان کسے کہتے ہیں؟ آلمان کسے کہتے ہیں؟ جرمنی. آلمان، اہل آلمان. اہل روسیے، روسیے یعنی روس، رشین. لبنانی، اہل لبنان. اہل لبنان. فرانسیوی، اہل فرانس. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے چاہے آپ اہل فرانس کہہ لیجئے، چاہے فرانسیوی یا نسبت سے بنا لیجئے، چاہے صفت نسبی بنا لیجئے یا سے
نہیں تو اہل فرانس. کبھی اہل فرانسوی مت کرنا، یا تو اہلی لگا لیجیے گا یا اہل نسبی لگا لیجیے. اہل افریقہ، افریقائی. کانادائی، اہل کانادا، اہل کانادا یعنی کینیڈا، اہل کانادا. اہل پاکستان، پاکستانی. پاکستان. متوجہ شدید دوستان؟ بلے آغا. جائے کنید محمد بن زکریا کاشف الکول بود. ایڈیسون مخترع برق بود. مخترع یعنی موجد. ایڈیسون یعنانی ایڈیسن. ایڈیسن میں بلے بجلی کی کھوج کی ہے. ایڈیسون مخترع برق بود. مخترع برق است. مخترع برق یعنی بجلی. مخترع برق است. بله. گراہم بیل اختراع کننده تلفن است. تو اس کا مطلب کاشف، مخترع، اختراع کننده ایک ہی بات ہے. بھلے گراہم بیل، بھلے اختراع کننده تلفن، اختراع کننده تلفن است. ٹیلیفون است. راضی عاقبت یعنی عاقبت یعنی آخر کار مریض شد و در شهر ره درگذشت. راضی سرانجام بیمار شد. سرانجام یعنی عاقبت، سرانجام یعنی مریض شد، بیمار شد. و در شهر ره از دنیا رفت. بله از دنیا رفت. دوستان بینویسی راضی سرانجام بیمار شد و در شهر ره از دنیا رفت. استاد مطهری عاقبت نہ بگید مثلا شہید شد. عاقبت شہید و در شہر تہران، یا بگید استاد مطهری عاقبت در تهران شهید شد. لطفاً مرتب کنید. بفرمایید عائشہ کردار فاطمه یہ آزمائش کا مختلف. راضی براسر حمین کجاست؟ براسر حمین آزمائشا بے چشم درد سختی، بے چشم درد مبتلا شد. و دانشمند انکاشف عاقبت شد نابینا علی مقام. انکاشف دانشمند علی مقام، عاقبت نابینا شد. خیلی مهم ہے دوستان. نہ انکاشف دانشمند علی مقام، انکاشف دانشمند علی مقام. بھلے عاقبت کو پہلے لا سکتے ہیں. ہاں عاقبت نہ بات نہیں نہ لا سکتے ہیں. عاقبت انکاشف دانشمند علی مقام نابینا شد. بلے ببخشید. در صنعت کاربرد دارد فراوانی پزشکی الکول کاربرد فراوانی در صنعت و پزشکی دارد. بنویسید دوستان، خیلی مهمه. بلے آغا. دربارہ یکی از کاشفان یا مخترعان نے بزرگ جہان چند سطر بنویسید. یہ کل لکھ کے بھیجیں گے آپ. دربارہ یکی از کاشفان یا مخترعان نے بزرگ جہان، دنیا کے بڑے موجد ایجاد کرنے والے یا کشف کرنے والوں کے بارے میں کسی ایک کے بارے میں چند سطر لکھیے. چاہے گراہم بیل کے بارے میں لکھ دینا، چاہے ایڈیسن کے بارے میں لکھ دینا،
چاہے محمد بن زکریا رازی کے بارے میں، کسی ایک کے بارے میں جس نے کچھ ایجاد کیا ہو، اس کے بارے میں کچھ سطر آپ کو لکھ کے لانی ہے. بلے گا. باہم بخندیم نیمه شب آدھی رات مردی کے سگی پایش را گاز گرفته بود. گاز گرفتن یعنی بائٹ کرنا، کاٹ لینا، بائٹ کرنا، منہ بھرنا جسے کہتے ہیں گاز گرفت. نیمه شب آدھی رات مردی کے، ایک مرد کے سگی پایش را گاز گرفته بود کہ ایک کتے نے اس کے پیر میں کاٹ لیا تھا. بے خانے پزشک رفت، ڈاکٹر کے گھر گیا. پزشک از خواب بیدار شده بود، ڈاکٹر کے جو نیند سے اٹھ گیا تھا. بے او گفت، اس سے کہا این چه وقت مراجعه به پزشک است، یہ ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنے کا وقت ہے، رجوع کرنے کا کون سا وقت ہے یہ؟ میں کہ نمیدانی، کیا تمہیں نہیں پتا؟ من ساعت 10 شب مطلب رمی بندم، میں رات 10 بجے اپنا مطلب بند کر دیتا ہوں. مریض گفت، مریض نے کہا چرا آگئے ڈاکٹر، کیوں نہیں آگئے ڈاکٹر؟ مجھے من این رمی دانستم، مجھے پتا تھا. اما سگی کے پائے مرا گاز گرفت، لیکن وہ کتا جس نے میرے پیر میں کاٹا، از این موضوع اطلاعی نہ داشت، اس میٹر کی اسے کوئی اطلاع نہیں تھی کہ آپ 10 بجے بند کر دیتے ہیں. متوجہ اسٹیل؟ بلے مجھے تو پتا تھا کہ آپ 10 بجے بند کرتے ہیں، لیکن کر دیتے ہیں، لیکن اس کو نہیں پتا تھا. خوب بخانی عائشہ ماتن بخانی، زود بخانی دوستان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد بن زکریا رازی کاشف الکل در حدود 1200 سال پیش در شہر ری جوانی میں زیست کے بعد در حدود 1200 سال پیش، تقریباً 1200 سال پہلے شہر رے میں ایک جوان میزیست، ایک جوان زندگی گزارتا تھا کہ بعدها یہ بے نام راضی شہرت پیدا کر، اس کے بعد اس نے راضی نام سے شہرت پائی. وہ بسیار کنجکاؤ دقیق بود، وہ بہت ہی ذہین اور کنجکاؤ یعنی تلاش کرنے والا، اور دقیق تھا، بڑا باریک انسان تھا. وہ بے قصب علم اور بہت شارک بلے وہ بے قصب علم اور علم کی تلاش، شوق فراوان، علم حاصل کرنے پر شوق فراوان تھا، علم حاصل کرنے کا بہت شوق رکھتا تھا. ریاضیات، نجوم و بیشتر علوم زمان خضرا، بیشتر علوم زمان خضرا. ریاضیات، میتھمیٹکس، نجوم کو کیا کہتے ہیں انگلش میں؟ علم ستاروں کا علم، اور اپنے زمانے کا اکثر علوم، اور اپنے زمانے کے اکثر علوم خضرا در روزگار جوانی فرا گرفت، جوانی کے زمانے میں سیکھ لیا. چون در آن زمان دانشمندان به کیمیا گیری پرداختند، چون در آن زمان کیونکہ اس زمانے میں دانشمندان علماء کیمیاگری میں پرداختند، کیمیاگری انجام دیتے تھے. وہی نیز بے انکار علاقے بسیار پیدا کرد، اور وہ اس نے بھی اس کام میں بہت رغبت اور شوق پیدا کیا. کیمیا گران می خواستند، کیمیا گران چاہتے تھے. مادہی بے دست کیمیا گران کسے کہتے ہیں؟ نا کیمیا اس کو کہتے ہیں کیمسٹری جاننے والے لوگ چاہتے تھے مادہی بے دست آوران، ایک ایسا میٹیریل حاصل کریں لذات دیگر راب طلا تبدیل کنن، کہ اس کے ذریعے سے دوسرے دھاتوں کو سونے میں تبدیل کریں. بلے آغای کلدیپ سنگھ ازینجا شما بخوانید. بلے آقا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. راجی برائے نیل و این مقصود پہنچنے کے لیے روج و شب بے آموج شہائی رات مختلف ایکسپیریمنٹ کی کرتے تھے. بر اثر حامین آزمائش آخر سے بے چشم درد مبتلا شد، درد میں مبتلا ہو گئے.
नागजीर बेपजिश की मराहिज मुराजे कर नागजीर यानी मजबूरन एक डॉक्टर से रुजू किया, मुलाकात की, मिला नहीं, कंसल्ट किया। गोयंद के कहते हैं कि पजिश बराई मुलाहिज ये चश्मा ये कहते हैं कि डॉक्टर ने राजी की आंखों के इलाज के लिए इलाज किया, इलाज के लिए बराए चश्मा राजी, राजी की आंखों का इलाज करने के लिए 500 सिक्के ये तला सोने के 500 सिक्के आज वो गिरफ्त उससे लिए। उनसे ऐसा कहा कीमिया ये वाकई यही ना असल में ये कीमिया है, केमिस्ट्री है ना आंचे तुझे आनी आनी यानी आन हस्ती, याद है हस्ता मस्ती की बदल है, ये हस्ती की भले अगर ना कि वो जिस तलाश में तू है, तलाश में है। इन सुखन बर्राजी ये बात राजी को बिस्यार असर कर दो, उस पर बहुत असर किया। वो उसके पास तहसील दानिश पजिश की पर्दा को, उसके बाद उन्होंने डॉक्टरी सीखना शुरू कर दिया। खूब आलिए अज़िंजा शुमा बिखानीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरआन ज़मान उस ज़माने में बगदाद मरकज़ इल्म बगदाद इल्म का मरकज सेंटर था। राजी बेअंजरफ राजी वहाँ गए। मुद्दत उम्र खुदरा कई सालों तक अपनी उम्र को सर पे तहसील कर डॉक्टरी सीखने में खर्च की। वो शोहरत से फरावान याफ्त और बहुत मशहूर हुए। बहुत शोहरत पाई। सिपस बे वतन खुद बाज़गश्त फिर अपने वतन की तरफ लौटे। राजी दर शहर रई बीमारस्तानी तासीस कर राजी ने शहर रई में एक हॉस्पिटल शुरू किया। वो दरमान बीमारान व तदरीस दानी की पढ़ता और वहाँ पर बीमारों का इलाज और डॉक्टरी पढ़ाई। राजी बुजुर्ग तरीन फिजिस्ट के जमाने खुद बूद, क्योंकि राजी अपने जमाने के बहुत बड़े डॉक्टर थे। बड़े नहीं, बुजुर्ग तरीन सबसे बड़े डॉक्टर थे। बिसियारी अज अमीरान पूरा बराइए मदावा बहुत से हाकिम और बादशाह अमीर और हाकिम और बादशाह उसको उसे बराइए मदावा बे दरबार से दावत इलाज बराए मुदावत दावत भी करता, इलाज के लिए उन्हें अपने दरबार में बुलाते थे। वो तो शादी है अज़िंजा शुमा बिखानीद भले आगा एक दकीका पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजी गुज़श्ते अज मदावी बीमारान गुज़श्ते यानी अलावे पर मुदावाई बीमारान व इदारे बीमारिस्तान तो राजी डॉक्टर बीमारों का इलाज और हॉस्पिटल को चलाने के अलावा 20 तो पंजाब जिल्द किताब नीज नविश्ते अस्त 250 किताबों से ज्यादा 250 किताब भी ज्यादा लिखी हैं। 250 जिल्द किताबों से भी ज्यादा लिखी हैं किताबें लिखी हैं के 20 ऑनहा के उनमें से ज्यादातर मरबूत बेदानिश फिजिक्स डॉक्टरी से रिलेटेड हैं, डॉक्टरी मेडिकल से रिलेटेड है। वह मारूफ तरीन ऑनहा अल-हावी और उनमें से सबसे मारूफ तरीन अल-हावी नाम किताब अल-हावी है। किताब है ये मुहिम में राजी की अहम तरीन किताब बेज़बान है ये गुनागुन तर्जुमे शुदे मुख्तलिफ ज़बानों में मुख्तलिफ तर्जुमा हुई है। वो उस्तादान बुजुर्ग दरदानिशगाह ये मशहूर जहान बड़े उस्ताद दुनिया की मशहूर यूनिवर्सिटियों में इन किताबा तदरीस मी करदन इस किताब से पढ़ाते थे। अल्कोहल के इमरूज़े अल्कोहल के जो आजकल कारबुर्द फरावानी दर सन्नत फिजिक्स के दौरान कारीगरी और डॉक्टरी में जिसका ज्यादा इस्तेमाल है की है। अज़कशिया ने इन दानिशमंद बुजुर्गों
اس دانشمند بزرگ کی کشفیات میں سے ہے، ایجادات میں سے ہے. خوب رئیس از اینجا شما بخوانید. نمیدونم آقا. بخوانید این پزشک بخوانید. این پزشک دانشمند کاشف بلند مرتبه. ان پزشک دانشمندوں کاشف بلند مرتبے کے از یعنی یہ افتخارات بزرگ مسلمانان و کشور ایران است. یہ ڈاکٹر یہ بلند مرتبہ عالم اور بلند مرتبے کے مسلمانان افتخارات جو ملک ایران اور مسلمانوں کے سب سے بڑے مسلمان اور ایران کے بڑے تھے. بڑے ایران کے ملک ایران اور مسلمانوں کے بڑے افتخارات میں سے تھے. یعنی در اواخر عمر کے اپنی عمر کے در اواخر عمر کے آخر میں آواز نہیں آ رہی ہے میری. بھلے ان کا نیٹ ورک آ رہی ہے آواز مولانا کی نہیں آ رہی ہے. آپ کے آغا کا مائک آف ہے. آغا ہاں مائک کیسے آف ہو گیا تھا؟ مائک کیسے آف ہو گیا تھا؟ یہ اللہ اکبر. کب سے ہوا ہے مائک آف؟ آغا بس ابھی ہوا ابھی ہوا گا جب رئیس نے اسٹارٹ کیا. خود بخود ان پزشک دانشمندوں کاشف بلند مرتبے، یہ بلند مرتبہ عالی مقام ڈاکٹر عالم و کاشف کے از افتخارات بزرگ مسلمانوں کے شور ایران کہ جو ملک ایران اور مسلمانوں کے بڑے افتخارات میں سے ہے. فرمائے دوستان رئیس در اواخر عمر کے آخر میں جس میں درد سختی مبتلا کاش اپنی عمر کے آخر حصے میں شدید آنکھوں کے درد میں مبتلا ہو گیا. واقعت نابینا شد اور آخر کار رئیس نابینا ہو گئے. نہ وہ در شہر رہے در گذشت. در شہر رہے یعنی ہمان ذات کا وہی ان کی جائے پیدائش. بھلے در گذشت اس دنیا سے گزر گئے. دنیا سے گزر گئے. خیلی خوب. آگئی امان خان شما بخوانید. بلے آغا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد بن زکریہ رازی کاشف زکریہ رازی کاشف القل در حدود 1002 سال پیش در شہر تقریباً 2000 سال 1200 سال پہلے شہر رہ کے جوانی میں زیست اپنی جوان ہوتا تھا کہ بعد بنام راضی شہرت پیدا کر جس نے بعد میں راضی کے نام سے شہرت پائی. وی بسیار کنجکار وے بسیار کنجکاؤ و دقیق بود. وہ کافی تلاش کرنے والا اور دقیق تھا. مطلب ویسی نظر والا. و بے قصب علم شوق فراوان فراوانی علم حاصل کرنے کا بہت شوق رکھتا تھا. ریاضیات نجوم و بیشتر علوم زمانہ خود جوانی فراغرب. ریاضیات میتھمیٹکس اور ایسٹرولوجی اور دوسرے زمانے اکثر علوم کو اس کے جوانی میں ہی سیکھ لیے تھے. جوانی کے زمانے میں ہی تمام شد. انشاءاللہ دوستان کتاب کار بے نویسید حتماً برائے امتحان ہم آماده باشید. پاکیزه شما هستید؟ بله. خوب دوستان هم برای امتحان آماده باشید و هم کتاب کار درست بنویسید، خوب بنویسید و هم متن کامل رو مطالعه کنید و موفق آگے امتحان کی کیا امید ہے کب ہونے کا ہے؟ انشاءاللہ زود. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.
انشاءاللہ موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. خدا نگهدار. خدا حافظ شما. خدا حافظ شما.